سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. این آخرین قسمت برنامه ما در سال 1402 است. سالی که سال رشد تولید و مهار تورم نام داشت و البته در نهایت بیشتر به رشد تورم و مهار تولید ختم شد. به همین مناسبت گفتیم شاید بد نباشه در آخرین مونولوگ سال بخشی از اتفاقات مهم سالی که گذشت رو هم مرور کنیم. امسال هم متاسفانه خبرهای تلخ کم نداشتیم. خیلی از جوانای کشور زندانی شدن، اعدام شدن یا مثل آرمیتا بی دلیل کشته شدن. جاشون خالی و یادشون گرامی. در سالی که گذشت بسیاری دیگه از هموطنانمون هم درگیر سیل و زلزله و بلایای طبیعی و غیر طبیعی شدن و هنوزم هستن. و حتما یادتون هست که اولین ماه سال اصلاً خوب شروع نشد و با زمین لرزه در خوی همراه بود. ساعت 6:45 زمین لرزه 5.6 ریشتری حوالی خوی در آذربایجان غربی رو لرزونده. دیگه از قدیم گفتن سالی که نکوست از بهارش پیداست. همونطور که جمهوری اسلامی که نکو بود از اول انقلابش پیدا بود. با اعدام و زندان و بگیر و ببند و جنگ و قحطی و خونریزی شروع شد که تا همین الان هم همه این موارد ادامه دارن. سالی هم که با زلزله شروع میشه معلومه تهش چی میشه. البته میدونید که زلزله‌ای هم اگر میاد تقصیر خودتونه. وقتی زنا توسعه پیدا بکنه زلزله فراوان میشه. یعنی مردم زنا بکنن زلزله میاد؟ منطقی تر نبود اگه زنا میکردن سیل میومد؟ اونم سیل توی بستر خونه، نه توی بستر رودخونه. به قول شاعر اتفاقی در میان رخت خواب لرزه اندازد فقط بر تخت خواب. چی کنیم زیر آوارها نمانیم؟ من ولی خدا رو شاکرم که گویا فقط زنا، یعنی رابطه ی زن و مرد نامحرم میتونه باعث رانش گسل‌های زمین بشه و برای رابطه مرد با جناقش حادثه طبیعی خاصی رو در نظر نگرفتن. ادامه واکنش‌ها به انتشار ویدئوی منتسب به رابطه جنسی مدیر کل ارشاد اسلامی گیلان و ویدئوی منتسب به خودارضایی یک قاری قرآن و عضو شورای شهر بندرانزلی، اولین واکنش رسمی دولت پس از 3 روز سکوت. شانس آوردیم، یعنی اگر به جای زنا لواط باعث زلزله میشد، اینجور که این جماعت ارزشی امسال افتادن روی گسل همدیگه که گسل‌های زمین 24 ساعته بعد بندری میرقصیدن. جنیفر مک‌کرایت وقتی حرفهای حجت الاسلام صدیقی را خواند، از دوستانش خواست لباسهای بدننما تن کند تا این تئوری که برهنگی زنان عامل افزایش زلزله است را بیازمایند. بیش از 200,000 زن آمریکایی به فراخوان پوشیدن لباسهای بدننما لبیک گفتند. او این حرکت را زلزله سینه ها نامید. بله زلزله سینه ها اومد. خیلی هم بابا شماها دیگه چقدر بیکارین. چرندیات اینا اگه قرار بود به واقعیت بپیونده که شماها الان باید تو حسینیه کاخ سفید قیمه نظری میخوردین. واقعش افرادی که مصیبت میبینن یا امتحانی پیش میاد اینها عبرت هستن برای بقیه. من فقط نمیدونم چرا خدا مردم تایلند رو درس عبرت نمیکنه واسه بقیه. ها خدا جون چرا؟ حالا سیل و زلزله نه، حداقل یه هفته کاری کن برق پاتایا قطع شه. حداقل بدونیم مشکلت با خوی و بم و سرپل ذهاب و اینا شخصی نبوده. ما با صدقه و با کارهای خیر این بلاها رو بیشتر دفع بکنیم و اینا امتحانهای الهیه. با این حجم فیلم پورنی که سال پیش از شما در اومده، پس شما که هرچی در میارین یه چیزی هم باید بذارین روش بندازین صندوق صدقات. عزیزانی که بستگانشون در این حادثه صدماتی دیدن به امید کمک دولت و دیگران نباشن. خودشون واقعا
هر چقدر که در توان دارن کمک بکنن که مشکلات عزیزانی که ماندن حل بشه انشالله. نه از اون جهت که خیالتون راحت، مردم در شرایط عادی هم روی شما حساب نمی‌کنن. در واقع کاربرد شما از آفتابه توی توالت هم براشون کمتره. باز اون در شرایط بحرانی یه کمکی ازش برمیاد. معاون وزیر کشور و رئیس سازمان مدیریت بحران کشور از امضای تفاهمنامه با حوزه علمیه برای کاهش بلای طبیعی خبر داد. والا تا الان میزان خسارت ناشی از وقوع انقلاب 57 تو ایران از میزان خسارت وقوع زلزله 8 ریشتری تو ژاپن هم بیشتر بوده. کاش یه جایی هم بود میشد واسه کاهش بلایای غیر طبیعی حوزه علمیه باش تفاهمنامه همکاری امضا کرد. فقط در یه صورت انداختن اون تیکه خاک توی سیل میتونست مفید باشه و به درد مردم بخوره. اونم این که خودت هم باش میپریدی تو آب. منشأ زلزله در این احادیث که من میخوام بخونم گناهه. یه رگی در زمین هست که هر وقت خدا اراده بکنه عذاب نازل کنه به یه ملکی میفرمونه برو اون رگو تکون بده. یه رگ تو زمینه میگه برو تکون بده؟ تکون بده؟ اوی تکون بده؟ تکون بده. ببخشید اسم اون ملک که میگه احیانا آرش نیست؟ همین نگاهی که ما به نامحرما میکنیم اینا زناست، حدیث داره. من فکر میکردم این عزیزان ارزشی فقط مغزشون به کمرشون وصله. نگو چشم و گوش و حلق و بینیشون هم همگی به آلتشون وصله. الان رفتید منزل زمین بنا که تکون خوردن. این آیه رو تخته می‌نویسن، فوراً بخونید. همچین که خوندید دیگه نمیخواد فرار کنید بیا تو حیاط برید تو کوچه. همین آیه رو مردم که بخونن انشالله زلزله کاریشون نداره. والا وقتی زلزله بیاد خود شما آخوندام هرچی تو حوزه علمیه خوندید و نخوندین یادتون میره. تهش یا قمر بنی هاشم هم بتونید بگید شاهکار کردید. اینم نمونهش. تا مردم رو بیازمایه، صبر اینان رو بیازمایه، همت و توان و قدرت شما رو بیازمایه. حالا این تازه یک پس لرزه چوسکی بود. شما فکر کن یه زمان جنگ شه، به خدا با اولین بمب اینا یکی یه پرچم سفید میکوبن رو عمامشون، دستا رو میذارن رو زانو و دلا خودشون رو تسلیم میکنن. عکسایی رو برای من دیروز آوردن خانمای کنار همین رودخونه خوش که با این کاراشون بقیه اون بالاش هم خوش خواهد شد. ما آخر نفهمیدیم این بی‌حجابی باعث سیل میشه یا خشکسالی یا زلزله یا فوران آتشفشان یا سونامی. به هر حال که ای زن به تو از سازمان مدیریت بحران اینگونه خطاب است. زیبنده ترین روش مبارزه با انواع بلایای طبیعی حفظ حجاب است. ممکنه تو ذهنتون بیاد که چرا کشورهای اروپایی با همه جنایاتشون انقدر بارندگی دارن؟ مؤمن رو گوشمالی میده، اصفهانی رو گوشمالی میده خدا. نه اصفهانی رو خدا گوشمالیش نمیده. یه سری بنده هاش هستن که با تفنگ ساچمه‌ای چشمالیش میدن. البته واسه شون اصفهانی و غیر اصفهانی هم فرقی نمیکنه. مردم اصفهان به خاطر آب حالشون خوب نیست. به غیر از مردم اصفهان، مردم تهران، مردم شیراز، مردم یزد، مردم سیستان، مردم اهواز، مردم کرمان، مردم قم و خلاصه مردم 30 و خورده استان دیگه هم حالشون خوب نیست. به خاطر آب نه البته، به خاطر آخوند. شما ببین اینا چه موجوداتی هستن که حتی طالبان هم دستشون آرامش نداره. درگیری‌های لفظی بین مقامات دو حکومت جمهوری اسلامی و طالبان هر روز بالاتر می‌گیرد. این البته خیلی اتفاق مهمی نبود که بخوایم بهش بپردازیم و یادآوریش کنیم. دعوا نمک زندگی تروریست است. به قول معروف تروریستان دعوا کنند، ابلهان باور کنند. من دارم اخطار میکنم به مسئولین و حاکمان افغانستان که حق مردم سیستان و منطقه بلوچستان رو صریحاً بدن. شما خودتون 45 سال حق مردم سیستان رو خوردین یه آبم روش. دیگه اونا که 7 پشت غریبن. سخنانی که با واکنش تمسخرآمیز ژنرال مبین خان سخنگوی پیشین فرماندهی امنیت کابل همراه شد. آقای رئیس جمهور ایران اینمی واسم است کاملا نکاو نیست، یعنی یک بشکر ما برات میارم. البته اینم مال اول سال بود. الان دیگه همین بشکر رو هم حواله نمیده. خیلی لطف کنه یه آفتابه پر کنه بده دست پرپکانیان برای گندگوزیاشون.
چون به جز این کار که فقط بلدن بشینن و نگاه کنن. در حمله تروریستی در حرم شاهچراغ 13 نفر شهید و 21 نفر مجروح شدند. یک تروریست هنگام اذان مغرب با ورود به حرم شاهچراغ به سمت نمازگزاران تیراندازی کرد. این یکی دیگه از مواردی که گندگوز منطقه نشست و نگاه کرد. انفجار و خون در مراسم 4مین سالگرد کشته شدن قاسم سلیمانی. اینم یه مورد دیگه که نشون میده اون جمله معروف عوضش امنیت داریم خیلی جمله درستیه. شما اگه دزد، اختلاسگر، مزدور یا تروریست باشی هیچ جا مثل ایران امنیت نداری. با خیال راحت میتونی هر کاری عشقته بکنی. یکی از روستاهای مرزی ما توسط پاکستان با موشک اینا زدن این روستای ما رو که در این حادثه 3 زن کشته شده و 4 کودک که اینا اتباع غیر ایرانی هستن. خب خدا رو شکر. موشک خورده توی روستای مرزی تو کله زن و بچه بیگناه، این خدا رو شکر میکنه. حالا اگه خورده بود تو قم وسط حوزه علمیه، آره اون موقع یه ایران شکرگزار درگاه خداوند بودن. مجلس شورای اسلامی تصویب لایحه حجاب و عفاف را در دستور کار قرار داد. اینجا هنوز اوایل شهریوره. 1 سال از سیسمونی خریدن گذشته و گند جدید آقازاده رئیس مجلس اسحاق ناپلون که با نمرات ناپلونی 8 تا 10 دبیرستان میخواست به عنوان نخبه اقامت کانادا بگیره در نیامده بود. الان احتمالاً یه 7-8 تا دیگه لایحه تصویب بکنن که مردم این گند جدید رو یادشون بره. حتما این بساط کشف حجاب هم حتما جمع خواهد شد. هیچ نگران نباشید. جمع شد؟ 6 ماه گذشته از دری که زدی ها. این هم شد مثل همون قضیه محو کردن اسرائیل که 45 سال قراره 20 سال آینده رو نبینن و آخرش هم که از طوفان الاقصی رسید به طوفان الراه رفتن رو پرچم. الان یک ویدئویی میخوام بهتون نشون بدم که زیر گرفتن پرچم اسرائیل هست. الان مردم دنیا دارن این کارو میکنن. حالا دوباره برو از پرچم بپر. این 4 تا آدم الان شدن مردم دنیا. اینا رو که بخوای باهاشون 3 تیمه فوتبال سالونی هم بازی کنی باز 2 نفر کم میاد مرد حسابی. 3 تا برند هست که به صورت علنی مثلا میگم مکدونالد این پک های ساندویچ های مکدونالد رو میگرفته و مثلا جلوی دوربین ها هدیه میداده به سرباز اسرائیلی. خب چیه؟ هنوزم زیر نشده. شما مقابله به مصر کنید. از همون مغلوب پلوی سوخته چند تا دیگ درست کنید بدید پیک ببره واسه برای بچه حماس. فقط مواظب باشید پیکش از فک فامیلای مجید حسینی نباشه یا اون مقصد و اشتباه میره به جای غزه سر از کانادا در میاره. آقای حسینی کانادا خوش میگذره بهتون؟ من اینجا اومدم برای دیدن برادرم و خانواده‌ام. حالا خوبه اینو امسال مچشو تو کانادا گرفتن. اگه تو ایتالیا دیده بودنش که میگم من واسه مبارزه علیه مافیای سیسیل اومدم اینجا. آخه سخنرانیاش تو ایران خیلی اثرگذار بوده و باعث شده دیگه هیچ فسادی تو کشور رخ نده. حقایق پنهان فساد مالی شرکت چای دپش به ارزش 140,000 میلیارد تومان. کلاً ملت بیچاره ما از همه تفریحات و نوشیدنی‌های مختلف جهان یه چای خوردن براشون باقی مونده بود که اونم آذر امسال یه کاری کردن کوفتشون بشه. قبلا چاییا فقط قند پهلو بودن، الان شدن گند پهلو. یعنی معلوم نیست یه چای کیسه‌ای تا بیاد دست مردم برسه چه گندایی پهلوش نزده باشن. یک مقام شورای شهر تهران: آلودگی هوا به اندازه جنگ ایران و عراق می‌کشد. الان فهمیدین چرا هیچ کشوری به ایران حمله نظامی نمی‌کنه؟ فکر کردید به خاطر بمب و موشکاشونه؟ نه، چون وقتی میبینن سازمان محیط زیست یه تنه داره از ارتش بعثی صدام حسین پیشی میگیره میگه چه کاریه دیگه؟ چرا ما به خودمون زحمت بدیم؟ اینا خودشون ترتیب خودشون رو میدن. یعنی سیرک هم انقدر خر تو خر نیست. گفتم سیرک راستیه بد نیست یادی بکنیم از مراسم 22 بهمن امسال. تصاویر زنان بدون روسری در مراسم 45مین سالگرد انقلاب 57 پرواکنش بوده. دیگه کم کم داره تشخیص جشن پیروزی انقلاب اسلامی از کارناوال‌های خیابونی برزیل هم سخت‌تر میشه. فقط مونده سال دیگه بهمن به جای کیک و ساندیس بیکینی و تکیلا خیرات کنن وسط خیابون. ما مردم ایران با 1% بسیار بالایی نسبت به موضوع پوشش حساسیت دارن. مردم ایران حساسیت نسبت به پوشش چی؟ پوشش عبا و عمامه اگه منظورت که آره. مردم میبینن کهیر میزنن دیگه. جریان‌های ساختگی و فیک و در واقع مزدبگیر خارجی مثل شبکه من و تو و بقیه شبکه‌های معاند فارسی زبان مسیری غیر از مسیری که شبکه منفور من و تو طی کرده نخواهند داشت. سرنوشت من و تو اگه بد بوده
پس به سرنوشت صدا و سیمای شما چی باید گفت که امسال مجبور شدین از اخبار شبانگاهی و برنامه کودک گرفته تا مستند جفتگیری گلازای آفریقایی رو بدین مهران رجبی اجرا کنه؟ اون سرنوشت اگه بده که این یکی انه. و اما الزبد فیذهب جفاء، آیه قرآن میگه اون چیزی که ریشه نداره حتما از بین رفتنی است. پس واسه همینه که شما هم نیم قرن دوم آوردید، چون ریشه دارید، ریشه بسیار کلفتی هم دارید، البته در جهل و حماقت و تعصب و دزدی و ظلم. محکومیت شروین حاجی پور به 3 سال حبس و 2 سال ممنوع الخروجی. خب این در واقع میشه 5 سال حبس، 3 سالش تو خود زندان اوین، 2 سالش هم تو زندان ایران. مجازات‌های تکمیلی که بهش دادن، از ساختن ترانه بر ضد آمریکا تا دستنویس کتاب‌های مرتضی مطهری و جوادی آملی و انتشارشون در رسانه‌های اجتماعی. چه ترانه‌ای بسازه براتون؟ برای محکومیت جنایات آمریکا، برای خلاصه کردن کتاب این بابا. الان که حساب میکنم ببینم واقعا اون 3 سال حبس و ممنوع خروجی در برابر این مجازات خیلی هم سنگین نبود. کتابای اینا خوندنش هم مایه عذابه، چه برسه بخوای خلاصه‌ش هم بکنی این همه تراوشات کمر رو. خب اگر بخوام برگردن ایران، خب اجازه فعالیت دارن، برنامه. حالا اجازه فعالیت کار بعدیه، بو بحث حضورشون در ایران هیچ مشکلی نداره، اونم طبق قوانین انجام میشه. با اون حکمی که به شروین دادیم واسه یه آهنگ غیر مجاز، پس معین با اون همه آهنگ اگه بیاد کم کمش باید 4 تا توضیح المسائل و کتاب وصایای امام و اندیشه اسلامی 1 و 2 رو کامل حفظ کنه لابد. اگه خواستید شکنجه‌ش هم کنین میتونید بگید 3 بار از روی تمام سخنرانی‌های پرپکان رونویسی کنه. حاجی اینجا رو ببینین مردم بیچاره بدون سرپناه، بدون آذوقه در چه سختی و فلاکتی زندگی میکنن. بمیرم براشون سردار، باید یه کاری بکنیم، نمیشه دست رو دست گذاشت. حاج آقا سلام علیکم، خدمت رسیدیم بودجه بگیریم برای مردم مظلوم و بی سرپناه محور مقاومت در یمن، نوار غزه، کرانه باختری، عراق و سوریه و جنوب لبنان. خزانه خالی، از کجا پول بیاریم؟ تحریم ها کمرمون رو شکسته. حاج آقا من خودم بلدم چجوری تحریم ها رو دور بزنم. همه جاهم ناامانه. من مهران رجبی، ساعت 1:00 شب. برادرها خسته نباشید، اجازه بدید برم براتون شربت بیارم. یا قمر بنی هاشم همه پولها رو بردن. سردار دمت گرم، خوب پیچوندش. وطنم امن و امان است، آسوده بخوابید. وطنم این شکوه پا بر جا، چیز میزان، چیز میزان، چیز میزان، چیز میزان، چیز میزان، چیز میزان. شادی خانم رسیدیم به بخش مهمون برنامه. به چه مهمونی. مهمون ویژه امشب یکی از زنان هنرمند و تأثیرگذار کشورمون، از خانواده هنرمند. البته دست خالی هم نیومده. با چی اومده؟ با یک خنجر اومده، خنجری که به یاد تمام زنان و دختران و مادران کشورمون که هنرشون زیر خاکستر تعصب دفن شده اجرا میشه، توسط مژگان شجریان.
خنجر به آوازم مزن، بازم مزن، من چون ردای آتشم، من آخرین نسل شبم، جان را بدوشم، جان را بدوشم میکشم. خنجر به آوازم مزن، بازم مزن، من سرزمینت خواهرت، شعلای جان را بستم، برگرد تو چون مادرت. خنجر به آوازم مزن، کولی دل آوارم، در سرزمین بی کسی، غربت نشین خارم. خنجر به آوازم مزن، بازم مزن، رد جنون دارد لبم، تا از تو میخواند دلم، بویی ز خون، بویی ز خون، بویی ز خون دارد لبم. خنجر به آوازم مزن، بازم مزن، خنجر به آوازم مزن، خنجر به آوازم مزن. چه اجرایی، بسیار عالی. تمنا میکنم. بفرمایید. خیلی خوش اومدی موزونی. خیلی لطف کردی. قربونت برم. چه خبرها؟ سفر چطور بود؟ خوب بود؟ بله عالی. راحت بود؟ به هر حال وقتی که برای کار مهمی باشه راحت هم میشه. خب خیلی هم عالی. سفر زیاد می‌کنی؟ یعنی بستگی داره برای کنسرت ها و برنامه‌ها مثلا داشته باشم. بله سفر زیاد. بعد اذیتت نمی‌کنه؟ تاثیر نمیذاره روی اجرا و صدا و اگر اینا؟ که خوابم در حقیقت ساعتش و اینا میزون باشه نه. ولی خب خیلی از جاهایی که ما میریم به خاطر اینکه خب اختلاف ساعت هست معمولا خب بایستی مشکل خوابو داری. بله بایستی مثلا زمان رو جوری طراحی بکنیم برای کنسرت که یکم فاصله باشه که من بتونم خوابم رو تنظیم کنم باشه. خب من فکر می‌کنم آخه کنسرت موسیقی سنتی
انقدر جدیه و انقدر شوخی بردار نیست که یه لحظه مثلا صدا گرفته باشه، خوابت بیاد. مثلا این بیخوابیات آره. تاثیر نمیذاره رو صداتون؟ خیلی جالبه. پرواز خیلی، یعنی اولین چیزی که تاثیر میگیره تارای صوتی. وقتی که شما خواب درست ندارین یا حتی اگه قرص‌های خواب آور استفاده بکنید، حتی یا هر چیزی که حالا شده توی یکی از برنامه‌ها یا کنسرت‌ها مثلا خب به هر حال اجرای زنده همه اتفاقات ممکنه که بیفته. خوابت بیاد مثلا؟ نه خواب هم که نه. دو تا کسی خواب نشده بودی. خب خیلی هم خوب، خیلی هم خوب. زندایره مینا خون جگرم میده، زندایره مینا خون جگرم میده، تا حل کنم این مشکل در ساغر مینایی. البته تو به عنوان یک هنرمند موزیسین یا علاقه‌مند به موسیقی سنتی گرافیک خوندی؟ من گرافیکم. هم دانشگاهی هم بودی؟ منم دانشگاه سر فلسطین. بله. همونجا. آره. بله من اول خب وارد خیلی دوست داشتم با موسیقی اول ادامه بدم. اون موقع اصلا موسیقی وجود نداشت یعنی در دانشگاه رشته به نام موسیقی وجود نداشت و وقتی که میخواستم انتخاب رشته بکنم رفتم بیشتر سمت نقاشی، چون به نقاشی خیلی علاقه داشتم. من با جناب آقای محسن کرامتی که از هنرجویان پدر بودن و واقعا خودشون از خوانندگان بسیار خوب هستن، سر کلاسای پدر همیشه آبرنگ و اینا به من کار میکردم و خیلی دوست داشتم نقاشی کنم. بعد رفتم وارد رشته نقاشی شدم و سال بعد که موسیقی راه اندازی شد امتحان دادم و موسیقی قبول شدم و سعی کردم دوتایشو با هم برم، چون خیلی این کارو میکردم. آره. دوست داشتم که هر دو رو ادامه بدم، ولی خب اگه میفهمیدن 100% جلومو میگرفتم. ولی خب دیگه باید طرفین شد یکیش این ور چهار ولی است. آره دیگه اون یکی پشت بتوون بود اگه یادت باشه. آره درسته. آره پشت مغازه بتوون. دیگه خلاصه از این دانشگاه به این دانشگاه تمرینام دیگه 4 صبح مثلا 4 صبح بعد ردیف تمرین می‌کردم، یعنی هیچ کی دیگه خواب کدومش سخت‌تر بود، گرافیک یا موسیقی برای خوندن تو دانشگاه؟ نقاشی یعنی من. آره نقاشی. خب معلومه موسیقی به هر حال کار بیشتری می‌خواست، چون شما باید اون ردیف‌ها رو مخصوصا که من که بیشتر سعی می‌کردم که حفظ باشم و گوشی کار بکنم. بعد دیگه خب نقاشی رو شروع کردم و سال بعدم دیگه موسیقی رو شروع کردم به کار کردن. منتها خب دیگه چون بعد از شب بگم خیلی سال بود که موسیقی عملا رشتهش وجود نداشت در ایران، خیلی خیلی به هم ریخته بود اوضاع. یعنی خیلی از بچه‌هایی که ساز می‌زدن و حرفه‌ای بودن شب بگم روزی 6-7 ساعت برای خودشون میگفتن ما تمرین می‌کنیم ساز می‌زنن. بعد از مثلا 1-2 سال که کار کردن گفتن اصلا ما گذاشتیم سازو کنار، برای اینکه واقعا برنامه درستی برای آموزش نداشتن، چون میگم تازه شروع شده بود. و پدر توصیه‌شون چی بود با توجه به اینکه خب سخت بود برای خانم‌ها خوندن و با اینکه خب به هر حال پدر که میگفتن خب موسیقی رو میتونی جدا خودت کار بکنی اینا، ولی من بیشتر خودم دوست داشتم بدونم که خب چه اتفاقی داره میفته در رشته موسیقی که الان راه اندازی شده و داره کار میشه. خب با اساتید مختلفی کار بکنم و شیوه‌های مختلفشون رو یاد بگیرم که اون موقع هم اصلا رشته آوازی وجود نداشت، فقط یه رشته کلاسیک بود، یه رشته موسیقی ایرانی سنتی ایرانی که ردیف باید زده میشد که من در ستار نوازی و ردیف زدن وارد دانشگاه شدم. و خب چه دانشگاهی، یعنی یه دفعه اولا که هر چی که می آوردن سر بچهای موسیقی خالی می‌کردن. مثلا میگفتن که آره مثلا میگفتن که خب الان جا نداریم، بچهای موسیقی رو موقع دانشگاه کرج رو داشتن راه اندازی می‌کردن برن کرج. آره اصلا با فرغون و اینا بود موضوع، اصلا یادمه یه بار که ما رو بردن آجر پرت می‌کردن اصلا هیچی نبود. بعد عموی من شکار چیه اومد میگه اوه عمو جا اینجا شبا گرگم اصلا اینجا همه چی تو شکار کنی اینا، اصلا هیچی چش تا چش بیابون بود. اصلا این هنر رو از همون زمان توی دانشگاه اینا تمام تلاششون این بود که هی بفرستنش دورتر و دورتر. درسته. همون دانشگاه آزاد رو هم بعدش فرستادن
فرستادن میدون امام حسین. بعد بله، دقیقاً. هیچ وقت نمیخواستن مثلا کنار بقیه باشن، نمیدونم چرا. بعد دیگه اول به بچه عکاسی گفتن، آقای فخرالدین گفتن که من برو نیستم و اصلا ترک چیز میکنم و نمیام دیگه دانشگاه. گفتن نه شما باشین، بچه موسیقی میرن دیگه. بعد بچه موسیقی هم گفتن که ما نمیریم اونجا، اصلا ذوقمون کور میشه. گفتن خب منحلی کاری نداره دیگه. خب نه میریم دیگه، میریم چشم میریم. بعد این منحلی یعنی از اون روز اولی که ما وارد دانشگاه شدیم احتمالش بود، چون مثلا یه روز میومدیم میگفتن که بچه‌ها برین خونه دیگه. چرا؟ گفتن که موسیقی حرام است، رشته تعطیل. ای بابا. بعد میرفتیم خونه همه دیپرشن و اینا. بعد یه هفته میگفتن که بیاین چی شد؟ یک پسر بچه اومده جلوی امام آکاردون زده گفته آزاد. آقا چه خدا عمرش بده اون یه بچه رو که موسیقی کل دانشگاه ها راه اندازی شد به خاطر یک بچه‌ای که خب یه آکاردون زده. آخه یعنی چی این فلسفه‌ای که شما مثلا بدونی که واقعا رشته وجود داره یا نه؟ خب بر اساس همونم خب نمیتونن استادای خیلی فاخر رو دعوت بکنن. البته بودن اساتید خوب همونجا، با احترام به همشون واقعا، ولی میگم یه برنامه جامعی که مثلا دکتر پژمان اومده بودن که آهنگسازی به ما تدریس میکردن، سال 4 گفتن شما یه پیانو توی این دانشگاه چطور ندارین؟ بعد تازه مثلا سال 4 دیگه پیانو رو آوردن و بعد استاد آوردن که یاد بدن و یعنی فقط صرفا برای چه جالب که ناامید نشدی، یعنی تا آخرش رفتیم دیگه. به هر حال چون تو هم شرایط این رو داشتی که بری خونه با بزرگترین اساتید مملکت کار کنی، تمرین کنی، خیلی هم بهتر از دانشگاه که پیانو هم نداشته. و تو رفتی تا آخرش. چقدر این مدرک مهم بود آخه مثلا؟ یعنی نه واقعا صرفا مدرک نبود. ببینید وقتی که آدم وارد دانشگاه میشه اون ارتباطی که با جامعه پیدا میکنه مهمه. شاید اون ارتباط رو من تو خونه نمیتونم با کسی برقرار بکنم. شاید اون کمبودهایی که موسیقی ما در اون زمان داشت رو نمیتونستم احساس کنم که واقعا در جامعه ما الان موسیقی بر چه روالی و اصلا ارزش‌هاش بر چه روالی تعریف میشه. درست. و یه چیز جالب که خدمتتون عرض کنم که موقعی که داشتن امتحان می‌خواستن بگیرن به عنوان امتحان عملی، اینا اعلام کردن که بچه‌ها بایستی در حد ردیف زدن ساز بلد باشن، یعنی ردیف‌ها رو زده باشن و بدونن. بعد روزی که خب اساتیدی که امتحان میگرفتن نشستن که بچه‌هایی که میخوان بیان وارد دانشگاه بشن بیان امتحان بدن، دیدن انقدر قلقله است، یعنی انقدر جمعیت زیاده که اینا واقعا باید چند ماه صرف کنن که یکی یکی اینا رو امتحان کنن. و با خودشون اصلا میگفتن اصلا ما تعجب کردیم که در این مدتی که موسیقی انقدر تحریم بوده این جوونا چطور در حد ردیف انقدر واردن و این همه بچه تشنه یاد گرفتن بوده و یاد گرفته و الان میخواد وارد دانشگاه بشه و این واقعا جالب بود. خیلی جالب بوده که چیزی رو که این همه مدت تلاش کرده بودن متوقفش کنن. یه سر بریم به اتاق فرمان، برمیگردیم در ادامه در خدمت شما. مژگان جان، حالا یه سوال شخصی تر. بله. تو خونه من میدونم که خب تو فرزند چندم خانواده ای؟ من سوم. چند تا بچه این؟ ما 5 تاییم در حقیقت. 5 تاییم. بله. 5 تاییم و تو در واقع میشه وسط دیگه، درسته؟ بله بله. 2 تا خواهر بزرگتر داری، 2 تا برادر کوچیک‌تر. بله. بعد تو تنها کسی هستی که وارد کار خوندن شدی بین دخترای خانواده یا خب خواهرام هم میخوندن ولی یعنی یاد گرفتن و پیش بابا کار کردن. تو اون خونه نمیشد اصلا به عنوان تو اون خونه به دنیا میومدی خود به خود دیگه تو عنوان یه هنرمند بعد از در خونه میرفتی بیرون، نمیشد. دکتر تحویل جامعه نمیداد اصلا. بله. بعد خب هم ساز میزدن هم میخوندن و برادرم خب همایونم که بالاخره خودتون در جریان یه ذره جدا میخونم همایون. آره ولی خب من توشون یه کمی جرأتم شاید بیشتر بود، نمیدونم بین دخترها اصلا نداشتین تو خونه مشکل این که مثلا چون به هر حال همایون به عنوان برادر کوچکتر داشته میخونده همراه پدر، البته میدونم برای پدر برای همراهی با شما هم گروهی رو اندازی کرد و توی کنسرت ها همخوانی می‌کردی، ساز می‌زدی، اما جدا از اون حالا توی خونه به هر حال برادرت داشته میخونده به راحتی بدون مشکل و تو حتی توی دانشگاه هم مشکل داشتی. همون با چه انگیزه‌ای
این چه میدونستی دعوا که نمی‌شده، سخته. بحث نمی‌شده، کلکل نمی‌کردین به هم؟ نه خب هیچ وقت دعواتون نشده با؟ چرا دعوای سر چیزای دیگه ولی نه اینکه سر موسیقی دعواتون نشده. نه به هر حال اون زمانی که خب ما کلاس داشتیم با پدر، همایون خب خیلی سنش کم بود، خیلی کوچیک بود و من و دو تا خواهرای دیگه و همایون جان با هم دیگه، خب رایان هم که هنوز به دنیا نیامده بود، فکر میکنم دوشنبه ها بود، هر دوشنبه ها ما یه میز گرد خانوادگی داشتیم و اونجا بابا خیلی جدی با همون کار میکردن ردیفا رو و خب هی مثلا خب شاید کنسرت های به در پیش می آمد یا به فرض بابا حتی با خواهرای بزرگتر هم کار میکرد با اینکه قرار نبود مثلا. بله آخه کسی نمیدونست که در آینده چه اتفاقی میفته، ولی خب اونها هم دوست داشتن. میگم ما خب تقریبا میشه گفت سال هم مثلا 9 سالم بود، هممون میرفتیم کانون چاوش و ساز کار میکردیم. من و خواهر بزرگترم ستار میزدیم و افسانه پیش آقای مشکاتیان سنتور میزد که بعدم با آقای مشکاتیان هم ازدواج کردن و همایون هم خب تنبک میزد پیش جناب آقای ناصر فرنگی‌فر و بعد هم پیش آقای محبی. هممون دستی خب به ساز داشتیم و کار میکردیم و کلاسای آوازمون هم بود. بعد خب خواهر وسطی من افسانه ازدواج کرد، هی باز کلاسا یه روز بود یه روز نبود و پدر اینا هی کنسرت داشتن و هی جست و گریخته این کلاس‌ها های قطع میشد و باز برگزار میشد. ولی به هر حال اونا هم کار کردن، ولی شاید اون اشتیاقی که جامعه به شنیدن صدای زنها نداشت، اونها تو فکر می‌کنی جامعه اشتیاق به شنیدن صدای زنها نداشت؟ نه جامعه که اجازه داده مسئولین جامعه و تصمیم گیرنده ها در واقع اجازه نمیدادن خب کسی فعالیت بکنه. ناامید نشدی؟ نه من که خیلی دوست داشتم این کار رو انجام بدم، ولی به هر حال چون نمیتونم بخونم بیشتر رو سازم چیز بودم، رو ساز تمرکز بیشتری داشتم. یه مدتی هم خب پیش اومد گفتن که بیا برای خانم‌ها کنسرت بده، گفتم ابدا. یعنی بری فقط واسه سالن‌های بله. گفتم که اگر من بپذیرم که این کارو بکنم یعنی من پذیرفتم قانون‌های اشتباه این جامعه رو و هیچ وقت این کارو نمی‌کنم و این یعنی بی احترامی به زن و شخصیت زن و هیچ وقت این کارو نکردم. آه ای مسافر من، ای رفته از کنارم، ای بودنت مدارا با بی پناهم، بازم بی بعدها که خب در کنار پدر کنسرت هایی داشتیم خارج از کشور رو سعی کردم که همراهی بکنم. یه جایی هم که تک میخوندم بعد دچار مشکل شدم دیگه، اومدم وقتی ایران کلی برام حاشیه پیدا شد. چجوری بود اون؟ چجوری بود؟ اولین باری که با گروه شهناز بود دیگه، درسته؟ با گروه شهناز که همساز می‌زدی هم همخوانی می‌کردی با پدر. اولین کنسرتتون رو که گذاشتین وقتی برگشتین چه اتفاقی افتاد؟ دیگه تو رفته بودی خونده بودی با استاد روی صحنه کنسرت‌های خارجی؟ اون زمان که خب خود پدر برگشتن و اینها چیز خاصی پیش نیامد، چون میگم اونا خیلی از پدر حساب می‌بردن. بعد سال 2011 که پدر در اروپا بودن و برنگشتن به خاطر که کنسرتاشون دوباره در سال 2012 برگزار میشد، من و همسرم خب کارهای کنسرت ها رو ما بیشتر انجام میدیم، بیشتر هم برگردن همسرم بود، منم کارهای مالی کنسرت ها رو انجام میدادم. که همسرم گفتش که برو با پدر راجع به این کنسرت آینده کمی صحبت بکن، هم پدر رو ببینی چون مدت ها بود ندیده بودمش. بعد من رفتم اسپانیا دیدن پدر و آلمانم با هم بودیم. موقعی که برگشتم مراجعه کردم اومدم تو فرودگاه دیدم یک بنده خدایی داره هی داد میزنه آقای شجریان کیه؟ آقای شجریان کیه؟ یعنی اون ابلهو ببین میپرسید آقای شجریان کیه؟ بعد من اولش گفتم که خب به من چی بگم اینو، بعدم نه خیلی داره بالبال میزنه. ببین آقای شجریان اینجا تشریف ندارم ولی من خانم شجریان اگه کاری داری آها با تو هم دنبال تو میگردم بیا. وای خب بعد وکیل بابا گفت برای چی خب تو رفتی؟ خودت چرا رفتی؟ منم آقای شجریان نیستم، من هستم، منو بگیرید. منو بگیرید. خلاصه بردنم تو اتاق و گفتن خب پاسپورتتون رو لطفا اینا دادم بهشون. خب اینو بعدن شما
باتون تماس میگیرن به وزارت اطلاعات، میرین از اونجا تحویل میگیرین. خیلی راحت. آره. گفتم همین. گفت آره دیگه بفرمایید خونه، بعداً باتون تماس میگیرن. دیگه من اومدم خونه و یه چند وقتی گذشت، به پدرم گفتم پدر مثلا چیکاری کردن و گفتم وزارت اطلاعات. پدر گفتن بدون وکیل اونجا نمیری، چون من میشناسم اینا رو و حتما با جناب آقاسی هماهنگ کن که اون روزی که میگن ایشون هم تشریف بیارن. بعد خونه بودم، یه تلفن زنگ زد و منم برداشتم گفتم از وزارت اطلاعاتین، شما مژگانین؟ گفتم بله. فلان روز فلان ساعت تشریف میارین این آدرس. گفتم اجازه بدین ببینم وکیلم وقت داره اون موقع. مثل که مسخره داری میکنیم منو، ما مگه با تو شوخی داریم؟ میگم اون ساعت اون روز اونجا باش. تو مثل که ما رو مسخره گرفتی اینا. گفتم وکیل من بدون حضور وکیلم صحبت نمیکنم. خودم میکنم چشم. خداحافظ گوشو گذاشتم و بعد دیگه اون موقعم که رفتم وکیلم پایین بود و من و همسرم با هم دیگه رفتیم توی اون جایی که اینا داشتن و اولین چیزی که سوال کرد گفت خب وکیلت کو؟ گفتم پایینه، اگه میخواین صداش کنم. گفت ها ترسیدی بگیریمت ببریم؟ گفتم از شما هر چی بگی برمیاد. گفتی دم دیگه. بعد گفتش که خیلی خوب بیا حالا باز یکم صحبت داریم و اینا. خلاصه لپ مطلب این بود که خب آقای شاهین چرا نمیاد ایران؟ گفتم که خب ایشون حتما صلاح ندونسته که الان بیاد، چون کنسرتاشون تازه برگزار خواهد شد چند ماه دیگه و از همونجا خوب راحت‌تر میتونن برن و کاراشون رو بکنن. خلاصه بعد همسرم صدا کرد که آره و اونم کلی که تو مدیر برنامه چرا اجازه میدی آقای شجریان مصاحبه کنه؟ گفت آقا شجریان ببخشید بعد از من اجازه بگیرن، ایشون خودشون هنرمند بزرگیه و خودش عاقله و صلاح دیده که این کارو بکنه. نه اگه این دفعه مصاحبه کنن از چشم شما دوتا ما میبینیم. بعد من واقعا طرف انقدر شوته داره جاسوس تربیت میکنه دیگه. یه نوع جاسوس تربیت کردن تو خانواده طرف دیگه. و گفتم که ببینید آقا بابای من مشهدیان میگن خیلی لجبازن. میخوای من برم بگم مصاحبه نکن بعدتر هی بر مصاحبه کنه دیگه اینا. البته خب طرفم خیلی بام داشت، مثلا خیلی راه میومد و خیلی منطقی هم صحبت میکرد و اینا. مثلا منطقی بوده این. آره بعد از این مدت گفتش که خب شما اصلا برای چی میری میخونی؟ ای بابا. گفتم ببخشید من شما باید اجازه بدین، من خب میخوام برم بخونم چون یه ارثیه به من رسیده، یه چیزیه که به من رسیده، استعدادیه. گفتش که نه شما نباید بخونی چون این قانون مملکت ما اینه که زنها حق ندارن بخونن. گفتم خب قانون شما برای شما محترم، برای منم خب باشه اینجا وقتی زندگی میکنم من نمیخونم، ولی من دارم خارج از کشور میخونم. نه نشد، شما اصلا نباید بخون. نه آخه برای چی؟ چه اتفاقی میفته؟ نه ببین شما اینو در نظر داشته باش که در اسلام اصلا نیومده که همچین قانونی که زن نباید بخونه. ما بر اساس مصلحت نظاممون میگیم شما نخونید. و من گفتم که ببخشید من به خاطر مصلحت نظام شما این ارثی که بهم رسیده رو نمیذارم کنار، حالا هر اتفاقی هم میخواد بیفته. اگه خب نه دیگه اگه این دفعه شما بری بخونی دیگه من که با تو اینجوری حرف نمیزنم دیگه، هر چی دیدی از چش خودت دیدی. تهدیدم کرد. دقیقاً تهدید کرد. چون مرغ بپریدی ای دوست چرا رفتی، ای دوست چرا رفتی. چون مرغ بپریدی ای دوست چرا رفتی، ای دوست چرا سه تا فرزند داری؟ یه دوقلو، پسر و یه دختر. هیچ کدومشون تو کار موسیقی هستن؟ همشون دستی به موسیقی دارن ولی حالا نه در موسیقی کلاسیک خودمون، ولی کار میکنن. کار موزیک میکنن. بله. دارن استعدادن؟ بله خیلی دارن. به خاطر اینکه مامانشون میگه یا دارن واقعا؟ به خاطر اینکه دایشون همایونه. آها به اون دلیل. پس دارن دیگه، دارن. بزرگشون اینا همه دلایل مستند. من که خودم چیزی نیستم ولی دیگه خودت یکی از بهترینایی برای ما. عزیز دلی. یه سر دیگه میریم اتاق فرمان برمیگردیم دوباره. خب یکی دیگه از نکاتی که برام
جالب بود، چون میگفتی که دیگه بعد از سال 2012 دیگه هیچ وقت برنگشتی ایران به خاطر شرایطی که داشتی و بچه‌ها هم بعدش اومدن دیگه. بله بچه‌ها خب با سختی اومدن، یعنی دقیقاً اونجور که من فکر کرده بودم که بیان آلمان و اونجا ما، چون اگه میفهمیدن که من اونجا پناهنده میخوام بشم حتما ممنوع خروجشون میکردن. همچنان که شنیدم خیلی از بچه‌هایی که اومدن این طرف بچه‌هاشون نتونستن بیارن و هر روز ما هی استرس این داشتیم که کی اینا ویزاشون میاد و بالاخره بعد از 8 ماه ویزاشون رو گرفتن و اومدن. خب پس بله. این مرحله رو با هزار بدبختی و گرفتاری و سختی که بوده پشت سر گذاشتیم. وقتی پدر فوت کرد فکر می‌کنم توی ایام کرونا هم بود اگه یادم باشه. درسته. برگشت ایران؟ بله من تقریبا چند هفته یا 3 هفته یا 1 ماه قبل از که پدر فوت کنن شنیدم که خب حالشون خیلی بده و دوست داشتم اون خداحافظی که دلی کردم با ایشون در فرودگاه رو بذارم کنار و برم خودشون رو ببینم. بعد خب همه گفتن که خطرناکه اگه بیای. بودم هر اتفاقی بیفته ارزش اینو داره که من بابا رو ببینم یه بار دیگه. و دیگه اومدم ایران و خب طبق معمول پاسمو گرفتن که باز جلسه بذارن و بعد از چند روز که جلسه گذاشته بودن یکی از عزیزانمون گفتش که شما نرو اصلا، چون شما مطمئنا نمیتونی از خود دفاع کنی و ایشون اینا رفتن. همه پاسپورت گرفتن و جلسات و اینا هنوز پدر در بله بودم بله. و یه جلسه داده بودم مثل که 14-15 نفر نشسته بودن و که بپیچونن ما رو دیگه و مثل این که خب باز 3-4 ساعت طول کشیده و یه پاسداری بوده میگفته ایشون باید محاکمه بشه، من کوتاه نمیام و آره محاکمه بشه. دقیقاً گفته محاکمه بشه. حالا میگم محاکمه چی؟ شما اصلا میفهمین دارین چیکار میکنین؟ استاد حالش این جوریه، خدای نکرده اتفاق باشه اصلا شما میخواین جواب مردم رو چی بدین؟ و اصلا این مسئله هم خب تشدید میکنه همه مسائل رو و خود اینها هم خب خیلی میترسیدن از فوت پدر، خیلی میترسیدن شلوغ خیلی و خیلی هم کرونا کمکشون کرد به این مسئله، به دادشون رسید و حتی خدمتتون عرض کنم روزی که پدر فوت شدن از صبحش اینا لشکرکشی کردن جلوی بیمارستان، یک دوربین حفاظتی هم گذاشته بودن برای ثبت تمام لحظات توی بیرون، یعنی از شبش اومدن وصل کردن، دوربین وصل کرده بودن که کی میاد جلوی بیمارستان و چیکار میکنه و مردم رو میزدن قشنگ، بیچاره مردم رو، یعنی تا نصف شب مردمی که اونجا به عشق پدر اومده بودن و قشنگ تار و مار کردن زدن و مشکلات بعدی هم خب زیاد پیش اومد، اینکه اصلا معلوم نبود اجازه بدن که پدر رو ما ببریم در مشهد خاک سپاری کنیم، همچنان که دیدینم که وقتی که ایشون رو پیکر ایشون آوردن وارد مشهد کردن و میخواستن رژه نظامی ببرن نذاشتن و خودشون رفتن گرفتن و بردن، یعنی کاملا کنترل شده. توی بهشت زهرا برای خداحافظی مردم که اصلا حق مردم بود که بیان شرکت بکنن نذاشتن کسی جلو بیاد و تمام گله به گله ارتش و زرهی و مری واسطه بودن که مردم رو بزنن و مانع از عزاداری مردم بشن و با هزار تا مشکل دیگه به هر حال این اتفاق افتاد و ما خاکسپاری رو انجام دادیم و واقعا تا دقیقه آخر معلوم نبودش که اصلا اینها میذارن که این اتفاق بیفته یا نه، چون به هر حال خیلی هاشون مخالف بودن با این مسئله و از پدر که خیلی میترسیدن. واقعا دم همایون گرم که تونست بالاخره با تمام این مشکلات مبارزه بکنه و پدر رو در جایی خاکسپاری کنیم که واقعا لیاقتشون بوده. تنها آرزوم اینه که همیشه سلامت، برقرار، پر از عشق، همانطور که پدر میخواستم برای شما و پیروز باشید. سپاسگزارم. حالا یه چیزی جالب داشتیم میگفتی برای اینکه خودم حالا هوا رو عوض کنیم، گفتی بعد از اینکه پدر فوت کرد
هزاران نفر اعلام کردن که شاگرد پدر بودن، کلاسای پدر می اومدن، مهمونی می اومدن، پارتی می گرفتن، تو همین باغ اشکت کلی اشغال کرد. اینجوری بوده؟ والا ما رو چرا دعوت نمی‌کردیم؟ والا دوستان صمیمیشون هیچ ادعایی هیچ وقت نکردن. یعنی واقعا کسانی که نزدیک بودن به پدر و با خالصانه ایشون رو دوست داشتن هیچ وقت همچین ادعایی نکردن و کسانی که ادعا میکنن باید سند بیارن. واقعا همچین چیزی نیست که اولا یکی این یه سری خب اصلا شاگردای جدیدی ثبت شدن که من واقعا نشنیده بودم که اصلا شاگرد پدر باشن. شاگرد شجریان هستن و تصمیم گرفتم که واقعا لیست اسامی شاگرد پدر رو اصلا یه بار منتشر کنم. لطفاً این کارو بکن. چون واقعا نمیشه مهموناتونم اگر منتشر کنی لیست کسایی که اومدن خونتون اونم عالی میشه. دقیقاً. و حالا از اون گذشته یه سری احزاب مختلف اومدن مدعی شدن که آقا ایشون اصلا با ما بوده. ای بابا این چه کاریه؟ یعنی من آزاداندیش‌تر از پدر هیچ کسی رو ندیدم که وابسته به هیچ حزبی نباشه، نه چپ نه راست نه نمیدونم مجاهد، هیچی. یعنی این مرد فقط مردمی بود دیگه، هنرمند مردمی. واقعا فقط برای مردم اگر حرفی زد واقعا فقط برای مردم بود، برای اینکه صدای مردم باشه و به خاطرش واقعا تاوان سنگینی داد. یعنی سالیان سال نتونست در ایران کار بکنه، کاراش اجازه نمیدادن حتی بفروشن و یعنی منتشر کنن، حتی منتشر. یعنی الان شاید بگم بالغ بر هزاران کار از بابا وجود داره که هنوز منتشر نشده به خاطر اینکه خب هزاران کار باورتون نمیشه. یعنی یک سال خورده ای یکی از عزیزان ما فقط داشت اینا رو برمیگردون به دیجیتال و رو همین از میخوام واقعا با صدای رسا بگم که به هیچ مذهبی، به هیچ حزبی، به هیچ چیزی پدر رو نمیتونین بند کنین بهش. من این رو گواهی میدم. حتی اومدن شاگرداشون گفتن که ایشون گفتن که نمیدونم آقای شجریان در دوران مریضشون گفتن که ما با آخوندان مشکل نداریم، ما با چیز مشکل نداریم. هیچ وقت مصاحبه هاش هستی که چرا خب یک مدرک صوتی ارائه ندادید؟ چرا یک مدرک ویدیو؟ مگه اون زمان دوربین اختراع نشده؟ مگه اون زمان ضبط صوتی وجود نداره؟ شما برمیگردید در یک رسانه مجله مثلا یا یه روزنامه این چیز رو عنوان میکنی برای چی؟ به هر حال اینکه اینا از هیچی نمیگذرن و از هر چیزی سوء استفاده میکنن که شکی توش نیست که چه برسه به استاد شجریان که قطعا دیگه تمام تلاششون رو تمام تلاش برای لکه‌دار کردن هر کسی که به نحوی مردم دوستشون دارن میکنن. شما الان ببینید یکی از شغلای شریفی که من پیدا کردم شغل شریف یا خیلی از دیگر هنرمندان یا کسانی که به هر حال تو دستی به کار هنر دارن یا صدای اعتراضی دارن اینه که واقعا شغل آفرینی کردیم ما برای این دقیقاً. آره دقیقاً شغل تراشیدیم واسهشون. واقعا اینها دارن حقوق میگیرن قشنگ خب که بیان فوش بدن دیگه. بحث اتفاقا فوش دادن رو مطرح کردی. تو مراسم اهدای جایزه نوبل به نرگس محمدی عزیز هم اجرای فوق‌العاده‌ای رو داشتی. حالا اجرای رسمی داشتی، بعد یه اجرام با گلشیفته و بقیه بچه‌ها داشتی. علتی که ما این رو انجام دادیم به خاطر اینکه خود ماها هر کدوممون ضعف خورده اون قوانین اون حکومتیم. با اینکه میدونیم که خوندن برامون مشکل‌زا میشه میخونیم، با اینکه میدونیم در خیابان اگر برقصیم میرقصیم، با اینکه میدونیم اگر حجابمون رو برداریم ممکنه صدمه ببینیم، ممکنه زندان بشیم. همه اتفاقات در درون زن زندگی آزادی و جنبشش افتاده. درسته. و این رو به اونها ثابت بکنیم که درسته که با تمام اون سختی هایی که زنان ما مردان ما دارن در زندان ها میکشن، ولی باز هم برای مخالفت با پروتکل های اون حکومت به خاطر مخالفت با قانون اون زندان میخونن میرقصن. شاید از روی شادی نیست، شاید در دل اون کسی که داره میرقصه داران خون جگر وجود داره. درسته. که نمیتونه صداشو در بیاره ولی میرقصه به خاطر که مبارزه بکنه با اون زندانبان، بگه که هنوزم تو میخوای من گریه کنم ولی من میخندم، من میرقصم، من شادم. هدف ما این بود که به اونها ثابت کنیم زن ایرانی زنی نیستش که بشینه فقط یه گوشه گریه کنه، زار بزنه یا بره مثلا آشپزی کنه، بچه بزرگ کنه. فقط این نیست.
زنان ایرانی زنانی هستن که مبارزه هم میکنن. از من خورده گرفتن که چرا اصلا رفتی توی این برنامه، خوندی، حالا به هر دلیل. ولی من می‌خواستم از همینجا خدمت همشون بگم اتفاق بزرگیه که به یک زن ایرانی، نه فقط یه زن، به هر حال ما دو بار در حقیقت این جایزه رو گرفتیم. یه بار سرکار خانم عبادی و این دفعه خانم محمدی این در جایزه رو دریافت کردن. این فقط نشون دهنده در حقیقت برای یک شخص نبوده، به تمام زنان ایرانی بوده که به حقوق بشر، به آزادی زنان و به حرکت و جنبشی که باید داشته باشن احترام گذاشتن و حرکت کردن. و این چیزی که من میخوام همیشه بیان بکنم این که خیلی ناامید نشیم از این که شاید خیلی از حرکت هایی که در این جنبش پیش اومد به ثمر نرسید. فقط چیزی که باید در نظر بگیریم اینه که یک سو و یک دل باشیم. این اتفاق اگه بیفته امید هم به وجود میاد. برای آن که اهرمن شود ز تخت سرنگون، برای عشقهای مادران، برای گیسوان دختران، برای بی‌مزار عاشقان، برای سر به سر به آسمان. اما برنامه‌های آینده، کنسرت‌های آینده، پروژه‌های دیگه‌ای که داری چیه؟ فعلا بیشتر همین کارهای اجتماعی رو دارم انجام میدم. الان 4 تا کار دیگه هستش که باز با مضامین اجتماعی هست که باید ضبط بکنم. قصد کنسرت فعلا ندارم. شاید سال آینده یک کنسرت هایی در رابطه با شاهنامه و ارزش هایی که برای فردوسی و قائل باشیم و اینها انجام بدم در هلند. قرار از اونجا شروع بشه و به هر حال روی اشعار اجتماعی بیشتر سعی میکنم که کار بکنم. خودم هم بیشتر سعی میکنم که تدریس کنم مثلا با اینترنت. از سال 2012 من با اینترنت کلاس داشتم که همه میگفتن اصلا اینترنت که نمیشه باش کلاس داشت. بعد کرونا ثابت شد که همه فهمیدن که میشه. و بیشتر کلاس اینترنتیمو دارم. متاسفانه با بچهای ایران نمیتونم کار کنم چون زمانمون با هم دیگه جور در نمیاد و سرعت اینترنتشون پایینه. ولی خب با دیگرانی که مشتاق هستن کار میکنم، ساز و آواز تدریس میکنم و بیشتر وقتم رو روی این مسائل میگذرونم و خیلی دوست دارم که یه فرصتی پیش بیاد که کار تحقیقاتیم رو به ثمر برسونم و ردیف‌ها رو بازخوانی کنم و امیدوارم که همین اتفاق بیفته، ما هم لذت ببریم. ممنون و متشکر از مژگان عزیز. در دل و جانم چه غوغایی سردم ای وطن، مرغ دل را آشیان می سوزد از غم ای وطن.
گرچه نالیدن مرغان سحر در این سرا باز خاموش است و ساکت این سرایم ای وطن ای وطن. تار دل بگسست ساز دل زهری من شکست ای دوست ساز دل بگسست تار دل بگسست ساز دل زهری من شکست یار کس دگر نشنید از دل کس دگر نشنید از دل جز فغانم ای وطن. برکش از جانت دوباره پهلوانانی دلیر تا به زخمانت همی گردن مرهم ای وطن.
کرده ایم و خسته ایم و ناتوان باز کن آغوش گرمت را برویم ای وطن. بسیار زیبا، بسیار عالی. ممنون و متشکر از مرجان عزیز و همینطور همه شما دوستان و عزیزان. این آخرین برنامه ما در سال 1402 هست. ما یه 2 هفته ای رو تعطیل خواهیم بود و برنامه بعدی رو در سال جدید تقدیم حضورتون میکنیم. امیدواریم که بازم بتونیم در کنارتون باشیم. برنامه رو به صورت آنلاین میخواین تماشا بفرمایید. از یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا میتونید تماشا بفرمایید. کانال یوتیوب من ویدیوهای پشت صحنه و ویدیوهای متفرقه داره. در طول این مدت میتونید دنبال بکنید و تماشا بکنید. پست مربوط به برنامه این هفته رو هم در اینستاگرام شادی جان و اینستاگرام من میتونید نظراتتون رو زیرش بنویسید. تا برنامه